آسیل از کجا فهمید ایشیل باعث مرگ پنبه شده؟ راستش وقتی فهمیدم آسیل اون کسی بوده که ایشیل رو تهدید میکرده حسابی سورپرایز شدم. قراره با این سناریو چند تا سورپرایز پشت سر هم رو ببینیم که حتی از فصل‌های قبل هم هیجان انگیزتره. ولی سوال اصلی اینه آیا قراره مصطفی دوباره فاجعه‌ای به بار بیاره؟ سناریوی گورکم که قراره برای فیراز و نورسما شروع بشه از کجا کلید میخوره؟ و مهمتر از همه عمر چطور از این وضعیت قراره خلاص بشه؟ تا آخر ویدیو همراه من باشید تا جواب همه این سوال و جزئیات 4 سناریوی شوکه کننده رو با هم بررسی کنیم. درود، من نیلوفرم و اینجا کانال ایران ترکیه. اگه دوست دارید از آخرین اخبار و حواشی سلبریتی ترکیه با خبر باشید یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید. بدون معطلی بریم که ویدیو رو شروع کنیم. اول بریم سراغ بخش هیجان انگیز یعنی آسیل. قسمت قبل برنده واقعی آسیل بود. آسیل خیلی حساب شده با نقشه آیلین رو وارد کرد و باعث شد فاتح و دعا حسابی سورپرایز بشن. فاتح داشت از شدت عصبانیت دیوونه میشد. آسیل وقتی که اومده بود دنبال زمین زدن فاتح بود و بالاخره تونست با این کارش زخم کهنه دعا رو تازه کنه. از طرف دیگه آسیل تونست راز فیراز رو هم کشف کنه. زمانی که فیراز شروع کرد به درد و دل کردن با آسیل و تعریف ماجرای خیانت ولی به اسم دوستش، آسیل فهمید که منظور از دوستش خود فیراز بوده. آسیل حتی فیراز رو ناامید کرد و گفت که زنان وقتی متوجه خیانت بشن بدجور انتقام میگیرن. خب نورسما بار اولش نیستش که خیانت دیده. مطمئنا این بار ساده نمیگذره و انتقام میگیره. اینجوری بود که آسیل نه تنها ایشی رو حسابی به تله انداخت، فاتح رو هم تو زندگی شخصیش نابود کرد و راز فیراز رو هم فهمید. هیچکس حتی من بیننده هم فکر نمی‌کردم کسی که قراره ایشیل رو زمین بزنه خود آسیل باشه. کسی که به ایشیل زهر میزد و تهدیدش میکرد از سمت آسیل بود. از این به بعد ایشیل باید حسابی بترسه چون به قول معروف حقه بازو باید با حقه خودش بزنی زمین. ولی سوال اصلی اینه آسیل از کجا فهمید ایشیل قاتل پنبه است؟ اینجا 2 تا احتمال داریم. احتمال اول اینه که آسیل از طریق کورای که یه آشنای رفیقش بوده همه چیز رو فهمیده. ولی این احتمال خیلی ضعیفه. احتمال دوم که خیلی قوی تره اینه که آسیل وقتی اولین بار رفت خونه آسوده به نورسما گفت یه دیوونه پیدا شد و همه رو به گلوله بست. از این حرفا شروع کرد و حسابی کنجکاو شد و بررسی کرد که داستان چیه. تو تحقیقاتش هم فهمید پنبه طریق مسمومیت با کیک کشته شده. بعد شروع کرد مدرک و فیلم و شواهد رو جمع کردن. یعنی چی؟ یعنی آسیل در واقع درسش رو خوب خونده بود. ولی نکته اصلی اینجاست. برای آسیل پول همه چی مهمتره. آدمی که برای پول هر کاری میکنه الان هم داره با کمک ایشیل نقشه میکشه تا خانواده اونال رو اپا دراره. در واقع طرح اصلی برای دزدی رو ایشیل ریخته بود ولی در اصل آسیله که داره صحنه رو تصاحب میکنه. جالبه بدونید آسیل تو مواقع لازم حتی آسود و فیراز رو هم میتونه بفروشه، مخصوصا که حالا فهمیده فیراز یه رابطه پنهونی داره. حالا بریم سراغ اتفاقایی که قراره بیفته و بعد هم با هم تیزر رو ببینیم. الان دیگه همه فهمیدن مصطفی داره نقش بازی میکنه. اون دیگه اون آدم عصبی و بی کنترل نیست. الان با نقشه و حساب کتاب جلو میره و تظاهر میکنه که هیچی یادش نمیاد تا کسی بهش شک نکنه. البته که ایشیل یکم بهش مشکوکه ولی به زودی اونم گول نقشای مصطفی رو میخوره. حتی تو قسمت قبل و تیزر جدید میشه دید وقت اسم ایشیل میاد مصطفی ناخودآگاه چهرش تو هم میره. یعنی داره با خودش میجنگه تا لو نده که داستان چیه. ولی صبر اونم یه حدی داره. به محض اینکه اوضاع طبق نقشش پیش بره بمب اصلیش رو منفجر میکنه. یعنی اگه به زودی مصطفی یه قتل دوم رو هم دیدیم نباید تعجب کنیم. در مورد دعا اون دیگه حسابی از کنترل خارج شده. دعا هر طور شده میخواد فاتح جدا بشه، مخصوصا که دوباره آیلین رو دید. ولی سوال بزرگ اینه آیا تو زندگی دعا یه نفر جدید هست یا منتظر یه شخصیه؟ قبلا هم گفته بودیم احتمال یه رابطه جدید وجود داره و نشونه‌هاش تو قسمت اخیر قوی تر هم شد. مثلا وقتی که دعا آیلین رو دید حسابی با فاتح دعوا کرد، در صورتی که دوبار با فاتح ازدواج کرده و یه بارم با گیرای. دعا همیشه به فاتح میگه دیگه چیزی نمونده. معنی این حرف چیه؟ یعنی دعا قراره فرار کنه؟ شاید هم یه نقشه بزرگی تو راهه. شاید میخواد با جمره فرار کنه. اگه اینطور باشه واقعا غافلگیر کننده است. بریم سراغ فیراز و نورسما و ماجرای گورکم جدید. چرا میگیم گورکم؟ چون این بار دمت قراره نقش اون آدم وسواسی جدید رو بازی کنه. فیراز که آسوده همیشه بهش میگفت آدم هوسبازیه، الان بابت خیانتش به نورسما پشیمونه چون هنوز
عاشق نورسماست داره تلاش میکنه دوباره دلش رو به دست بیاره، ولی حالا یه مشکل بزرگ وجود داره. دمت بهش وابسته شده و فیراز دقیقاً تو زمانی که دمت تنها بود و حالش بد بود کنارش بود. دمت و فیراز با همدیگه تو بیمارستان زمانی که فاتح بستری بود آشنا شدن. به خاطر همین دمت نمیخواد از فیراز جدا بشه، با اینکه میدونه اون متأهله. وقتی فیراز میخواد از دمت جدا شه، از شدت خشم و حس انتقام به یه آدم خطرناک و بی‌رحم تبدیل میشه. این قضیه میتونه زندگی فیراز و نورسما رو به نابودی بکشونه. و حالا بریم سراغ داستان عمر. قبلا هم گفته بودیم عمر بیگناهه. احتمالاً یشیم یا به دست فرکان کشته شده یا خودش رو انداخته توی رودخونه. اما تا بیگناهی عمر ثابت بشه طول میکشه و توی این مدت همه اونو مقصر میدونن. حتی عمر با کیویل جیم هم به مشکل میخوره. حتی دوستای خانوادگیش یعنی نیلگون و هاکان هم ازش فاصله میگیرن. و در آخر از قسمت بعد دوباره چیمن برمیگرده به سریال و قراره با خودش کلی سورپرایز داشته باشه. به خصوص که الان خانواده‌اش دلخوره چون توی این مدت نه کیویل جیم و نه دعا و نه هیچ کس دیگه سراغش رو نگرفته بود. حالا بریم سراغ تیزر قسمت 108. تیزر با صحنه صبحونه شروع میشه که kivil jim به سومس میگه مامان عمر مقابل کدوم بی‌عدالتی وای نستاد. به خاطر همینه که من عاشقشم. Ömer hangi adaletsizliğin karşısında böyle durmadı ki? O yüzden بعد عمر رو میبینیم که داره به این فکر میکنه بالاخره باید حقیقت اون تصادف رو به کیویل جیم بگه یا نه. Karar verdim. seni dinliyorum. Ben o gece oradaydım. بعد به کیویل جیم میگه من فکر کردم و یه تصمیم گرفتم. من اون شب اونجا بودم. کیویل جیم که نگران شده با ترس میپرسه چیزی هست که من نمیدونم عمر؟ O gece oradaydım. Benim bilmediğim bir şey mi? صحنه بعد دعا رو میبینیم که میگه مامانم راست میگفت. وقتی عشق تموم میشه تازه با حقیقت روبرو میشی. دقیقاً همین بلا سر من اومده. Annem haklıymış. Aşkın geçince gerçeklerle yüzleşirsin demiş. بعد فیراز و نورسما رو کنار دریا میبینیم که فیراز به نورسما میگه ما با هم درستش میکنیم، با هم موفق میشیم. نورسما هم با یه لبخند عاشقانه جواب میده آره با هم درستش میکنیم. بعد همدیگر رو بغل میکنن و به نظر میرسه فیراز بالاخره تصمیم گرفته ازدواجش رو نجات بده. Ama değil mi? Toparlarız. تو صحنه بعد فیراز رو میبینیم که میخواد با دمت به هم بزنه ولی دمت کوتاه نمیاد. وقتی فیراز میخواد بره دمت دنبال فیراز میره و میگه نمیتونی اینجوری ولم کنی. Beni böyle bırakamaz. Kadınlar بعد فیراز و نورسما رو میبینیم که فیراز حسابی کلافه است و انگار یاد حرفای آسیل افتاده که میگفت زنها اول عصبانی میشن بعد آتیش انتقام رو روشن میکنن. zaman önce sinir yapar, sonra da intikam ateşi yakar. تو صحنه بعد عبدالله رفته خونه نیلای و بهش میگه اومدم که شما رو برگردونم خونه. نیلای با تعجب میپرسه پس ایشیل چی؟ عبدالله هم میگه ایشیل خودش خواسته. Sizi temelli eve götürmeye geldim. تو همین هی مصطفی هم انگار زیاد از این تصمیم خوشش نمیاد ولی میگه هرچی از این به بعد نیلای بخواد همون میشه. Bu saatten sonra Nilay ne diyorsun? مشخصه که ایشیل میخواد مصطفی رو نزدیک خودش نگه داره چون فکر میکنه کسی که داره تهدیدش میکنه مصطفیه. ولی من فکر میکنم که همین کار باعث نابودی ایشیل میشه چون در واقع این مصطفیه که قرار مراقب ایشیل باشه نه برعکس. بعد کیویل جیم رو میبینیم که با عمر میگه تو منو داری میترسونی، این موضوع برای تو تبدیل شده به یه وسواس. بعد عمر اشک میریزه و میگه من به ایشیم زدم، اون به خاطر من مرد. کیویل جیم هم از شنیدن این حقیقت تلخ حسابی شوکه شده و ناراحت میشه. Takıntı haline geldi. Yeşime ben çarptım. خب این بود تیزر قسمت 108. نظر شما چیه؟ به نظرتون آسیل کی قراره دست ایشیر رو کنه؟ راز فیراز رو چی؟ تا کی پیش خودش نگه میداره؟ و سوال مهمتر آیا عمر واقعا قاتله؟ کی قراره از این قضیه خلاص بشه؟ حتما نظرتون رو بر من کامنت کنید. ممنونم ازتون که تا این لحظه ویدیو همراه من بودید. اگه دوست دارید از آخرین اخبار و حواشی سلبریتی ترکیه با خبر باشید یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید. امیدوارم هر جا هستید شاد و سلامت باشید و تا درود دیگه بدرود.